6 روز بعد از پیروزی انقلاب، اولین مهمون خارجی ایران رهبر جنبش آزادی بخش فلسطین یعنی یاسر عرفات بود. هواپیمای اون با وجود تعطیلی فرودگاه مهرآباد بر زمین نشست و به محض ورود در پاسخ به علت خبر ندادن سفرش به خبرنگاران گفت: لطفاً کسی نپرسه چرا بی اجازه اومدی. اینجا خونه منه. انسان وقتی به منزل خودش میاد احتیاج به اجازه نداره. منم اجازه نگرفتم و بی خبر اومدم. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. این تصویری ثبت شده تو اولین روزای انقلاب ایرانه که یاسر عرفات به عنوان اولین مهمون خارجی به تهران اومد و انقلابیون میزبان اون بودن. یاسر عرفات یکی از مهمترین جنبش‌های رهایی بخش فلسطین یعنی جنبش فتح رو تأسیس کرده بود و رئیس سازمان خودگردان فلسطین بود. اون در زمان حکومت محمد رضا شاه مورد غضب ایران قرار گرفته بود و در نتیجه عرفات و سازمان آزادی بخش فلسطین هم بیکار نبودن و به مخالفان شاه از جمله سازمان مجاهدین خلق مبارزات چیریکی رو آموزش دادن. طبیعی بود که سقوط حکومت پهلوی و پیروزی انقلاب برای عرفات خیلی خوشایند بود و هواپیمای حامل یاسر عرفات و همراهان 6 روز بعد از پیروزی انقلاب یعنی بعد از ظهر روز 28 بهمن ماه 1357 در باند فرودگاه مهرآباد به زمین نشست. با وجودی که این سفر به لحاظ مسائل امنیتی به صورت مخفی و اعلام نشده انجام شده، خیلی از کسانی که تو محوطه و سالن فرودگاه بودن مشغول شعار دادن شدن و یاسر عرفات که به سختی تونست از بین گروه‌های استقبال کننده بگذره، بعد از خوش آمدگویی نمایندگان ایرانی گفت: ایران و امام خمینی نشون دادن که امت ما مسلمونا هیچگاه سر تعظیم فرود نخواهد آورد. ایرانیان حصاری رو که بر اطراف برادران فلسطینی بود شکستن و این انقلاب بزرگ شما ضامن پیروزی ماست. بعد از اون عرفات و همراهانش راهی اقامتگاه آقای خمینی شدن و عرفات هدف خودش از این سفر رو عرض تبریک به رهبر انقلاب و مستحکم کردن پیوند دو ملت ایران و فلسطین عنوان کرد. همزمان با حضور هیئت فلسطینی و یاسر عرفات در تهران، تابلوی سفارت فلسطین بر بالای ساختمون سفارت سابق اسرائیل نصب شد و 2 روز بعد یعنی تو روز 30 بهمن 57 عرفات به همراه احمد خمینی و ابراهیم یزدی در محل سفارت سابق اسرائیل حاضر شدند و سفارت رسما افتتاح شد تا به عنوان اولین سفارتخونه فلسطین در جهان کارش رو شروع کنه. عرفات تو محل جدید سفارت فلسطین در تهران سخنرانی کرد و گفت: ما آمده ایم تا دفتر سازمان آزادی بخش فلسطین رو به جای سفارت اسرائیل تأسیس کنیم. این موضوع به دستور حضرت آیت الله خمینی است. امروز در ایران و فردا در فلسطین همه با هم سرزمین فلسطین را آزاد خواهیم کرد. من در این لحظات حساس به نام انقلابیون و مبارزین فلسطین با شما و در کنار شما تعهد می دهم که تحت رهبری امام بزرگ خمینی همه با هم سرزمین فلسطین را آزاد کنیم. گفته میشه که حتی ابتکار تأسیس سپاه پاسداران برای جلوگیری از خطر احتمالی فرماندهان ارتش که سوگند وفاداری به شاه خورده بودن رو یاسر عرفات به آیت الله خمینی پیشنهاد داد و حتی کفیه‌ای که عرفات به سر می‌بست و نقش سیمخواردارهای اردوگاه‌های فلسطین روی اون بود هنوز هم الهام بخش نیروهای بسیجی و به نمادی مقدس تبدیل شده. عرفات که تا چند هفته قبل از این مورد غضب حکومت محمد رضا شاه بود، حالا با چنان استقبالی روبرو شده بود که حتی توی رویاهاش هم نمیتونست ببینه. این سفر باعث شد خیلیا فکر کنن عرفات یار حکومت انقلابی ایران میمونه. تصویرش توی خیابونا کشیده شد. اسم بعضی از میدونا و خیابونا به فلسطین تغییر پیدا کرد و از اون به عنوان قهرمان جنبش آزادی بخش فلسطین یاد شد.
ولی این روابط دوستانه عرفات با مقامات ایرانی مدت زیادی طول نکشید. با وقوع جنگ ایران و عراق، یاسر عرفات روابط نزدیکی با هر دو طرف درگیر داشت. اوایل بی‌طرف بود و در روز 2 مهر ماه 59 با مقامات عراق و چند روز بعد در تهران با ابوالحسن بنی صدر رئیس جمهور و محمد علی رجایی نخست وزیر دیدار کرد و درخواستش هم این بود که ایران با عراق سازش کنه و آتش بس برقرار بشه. این درخواست در حالی مطرح میشد که عراق بخشایی از خاک ایران رو اشغال کرده بود و تو خیلی از مناطق نیروهای نظامی و مردمی در حال مقاومت بودند. با رد شدن پیشنهاد صلح از طرف ایران، عرفات ترجیح داد تا از صدام حسین حمایت کنه. در جریان جنگ ایران و عراق، ایران و سوریه به هم نزدیکتر شدند و به خاطر اختلافاتی که با سازمان آزادی بخش فلسطین پیدا کرده بودند، از گروه‌های فلسطینی مخالف یاسر عرفات حمایت کردند و یاسر عرفات هم از صدام حسین حمایت کرد. عرفات با وجود قطع روابطش با ایران ارتباطش رو با مجاهدین خلق ایران حفظ کرد. حتی گزارشایی هست که نشون میده تو بعضی از جبهه‌ها نفرات نزدیک به یاسر عرفات در کنار نیروهای مجاهدین خلق و در حمایت از ارتش عراق با رزمندگان ایرانی در جنگ بودند. بعد از اون عرفات نشستن سر میز مذاکره با اسرائیلی‌ها رو به اسلحه کشیدن روی اونا ترجیح داد. عرفات تلاش کرد تا با اسرائیل به صلح برسه. اون دولت اسرائیل رو به رسمیت شناخت و تو مذاکرات صلح فلسطین و اسرائیل معروف به پیمان‌های اسلو شرکت کرد و خودش رو بیشتر از قبل از چشم رهبران ایران انداخت و باعث شد که دولت ایران روابطش رو با تشکیلات خودگردان فلسطین و یاسر عرفات قطع کنه. و اینطوری بود که اولین دوست خارجی انقلاب اسلامی ایران یعنی یاسر عرفات خیلی زود به یک دشمن تبدیل شد. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.